تیتر اول امشب هشتگ اعدام نکنید طوفانی به راه انداخته. بالای 6 میلیون پست و توییت و نظر. همصدای بی سابقه ایرانیان برای توقف اعدام 3 جوان معترض. شروع محاکمه دیپلمات جمهوری اسلامی در بلژیک به اتهام دست داشتن در طرح بمبگذاری گردهمایی مجاهدین. و وزیر خارجه آمریکا میگوید تقریبا همه اتفاق نظر دارند که تحریم‌های ایران باید تمدید شود، اما سر نحوه اجرایش اختلاف نظر دارند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. هزاران نفر از شهروندان عادی گرفته تا هنرمندان و فعالان سیاسی و مدنی خواستار توقف حکم اعدام 3 متهم اعتراضات آبان ماه شدند. سازمان عفو بین‌الملل و دیدبان حقوق بشر هم هر دو در بیانیه‌های جداگانه خواستار لغو حکم اعدام امیرحسین مرادی، سعید تمجیدی و محمد رجبی شدند. 2 نفر از این متهمان به ترکیه فرار کرده بودند، اما ماموران پلیس ترکیه آنها را به ایران تحویل دادند. از دیروز در شبکه‌های اجتماعی هم طوفانی برای توقف اعدام این 3 جوان به پا شده. هشتگ اعدام نکنید بالای 6 میلیون بار در شبکه‌های اجتماعی استفاده شده و آن را به ترندی جهانی تبدیل کرده. هزار نفر در ایران و جهان خواستار توقف این حکم شدند. این عکس‌ها فقط تعدادی از سلبریتی‌ها و چهره‌هایی را نشان می‌دهد که در 24 ساعت گذشته توییتر و اینستاگرام و فیسبوک را با هشتگ اعدام نکنید قبضه کردند. ایران یکی از بیشترین تعداد اعدام‌های جهان را دارد. به گزارش سازمان حقوق بشر ایران پارسال 280 نفر در این کشور اعدام شدند. این آمار هرچند از سال قبلش بالاتر است، اما نسبت به 3 سال پیش کاهش چشمگیری پیدا کرده. بخش عمده این کاهش به خاطر تغییر قوانینی است که دست قضات را در صدور حکم اعدام برای جرایم مربوط به مواد مخدر محدود کرده. با این حال هنوز صدها نفر در سال در ایران اعدام می‌شوند. در حدود 11 سال اخیر به طور میانگین 547 نفر در سال اعدام شدند، یعنی به طور متوسط هر 16 ساعت یک نفر. از آن بدتر این که فقط 30% از این اعدام‌ها در منابع رسمی اعلام شدند. در طول نیم ساعت آینده با مهمانان برنامه درباره این کارزار اعدام نکنید و خبرهای دیگر گفتگو خواهیم کرد. اما لحظاتی پیش سازمان عفو بین‌الملل بیانیه‌ای در تقبیح این احکام اعدام منتشر کرده. رها بحرینی از عفو بین‌الملل با ماست. خانم بحرینی، در مورد این بیانیه‌تون بگید که در اون به چه چیزهای اشاره شده. سلام به شما و بینندگان. بیانیه تازه عفو بین‌الملل از روند سعودی صدور احکام اعدام علیه مخالفین سیاسی، معترضین و همینطور اعضای متعلق به گروه‌های اقلیت از جمله اقلیت کرد در ایران اعتراض کرده و به طور مشخص هشدار داده که مقامات ایرانی بیش از پیش در حال استفاده از مجازات بیرحمانه و غیر انسانی اعدام به عنوان سلاحی برای سرکوب سیاسی و ایجاد فضای ترس و رعب و وحشت هستند. جامعه ایرانی و ایرانیان در گوش و کنار جهان نشون دادن که مرعوب این استفاده فزاینده از مجازات اعدام نشدن و بالعکس همصدا خواهان لغو مجازات اعدام شدن و توقف اعدام ها در ایران. خوبه به یاد بیاریم که در تمام این سالها مقامات جمهوری اسلامی ایران هر زمان که به خاطر آمار سرسام‌آور و هولناک اعدام در عرصه بین‌المللی مورد سوال قرار گرفتن، ادعا کردند که جامعه ایرانی موافق این مجازاته، ولی هیچ وقت عرصه عمومی رو برای گفتگو در مورد این مجازات بیرحمانه و تاثیرهای هولناکی که بر روح و روان جامعه و بازماندگان اعدام شدگان میگذاره باز نذاشتن. بالعکس ما امروز کسانی رو داریم در زندان مثل نرگس محمدی که حکم 10 سال زندان او به خاطر فعالیت در کمپین لغو گام به گام مجازات اعدام. امروز بیش از همیشه جامعه ایرانی درخواست لغو مجازات اعدام رو داره و پیوستن ایران به بیش از 2/3 کشورهای جهان که مجازات اعدام رو برای همه جرایم در همه شرایط صرف نظر از گناهکاری یا بیگناه بودن جرم لغو کردن. رها بحرینی از عفو بین‌الملل سپاسگزارم از شما. همونطور که خانم بحرینی اشاره کرد، کمپین گسترده در سراسر جهان برای توقف این اعدام‌ها در جریان هست. از جمله بسیاری از هنرمندان و سلبریتی‌های ایرانی هم در این کمپین شرکت کردند، از جمله نوید نگهبان، بازیگر ایرانی آمریکایی در هالیوود. آقای نگهبان، می‌دونم که شما هم در این کمپین شرکت کردید، ویدیویی به زبان انگلیسی منتشر کردید. در این ویدیو چه گفتید؟
سلام عزیزم. من فقط تقاضا کردم که از مردم که هم صدا بشن و اجازه ندن که واقعا برای بشر، برای انسان ها این مسئله نیست که اتفاق کجا داره میفته. مسئله این که همه ماها پارت اف یه ارگانیزم هستیم و این واقعا مشکل داریم. به تمام هموطنان عزیزم من واقعا متاسفم، ولی میدونین یه انشایی بود که میگفتن ایران تو را شیر خوانده. واقعا متاسفم. من موندم که این همه ما 80 خورده میلیون نفر داریم و این 80 خورده میلیون نفر واقعا نمیتونن جلوی این اتفاقات رو تو ایران بگیرن. یک انشایی بود که میگفتن تو را شیر خفته، ایران تو را شیر خفته میخواندند، حالا چه هستی؟ واقعا ما چی شدیم؟ الان تمام دنیا داره به ما نگاه میکنه و ما درون ایران نشستیم و همه از ترسشون کاری نمیکنن. بنده ترستون نباشید، دست و دست هم دیگه بدیم و اجازه ندین که یک مش آدمی که اون بالا نشستن این کار با ما بکنن. ممنونم از شما. نوید نگهبان، هنرپیشه ایرانی در هالیوود لس آنجلس. محاکمه یک دیپلمات جمهوری اسلامی به اتهام دست داشتن در طرح یک بمبگذاری از امروز در بلژیک شروع شده. اسدالله اسدی، دبیر سوم سفارت جمهوری اسلامی در اتریش و 3 نفر دیگر به اتهام دست داشتن در طرح بمبگذاری در گردهمایی سال 97 سازمان مجاهدین خلق با تفهیم اتهام شروع شده. محسن صالحی از محل دادگاه در آنتورپ بلژیک با ماست. محسن، جلسه اول دادگاه چطور پیش رفت؟ امروز جلسه اول دادگاه فردا حدود 10-15 دقیقه بیشتر طول نکشید. در این جلسه دادستان کل بلژیک اعلام کردن، یعنی دادستانی کل بلژیک اعلام کردن که پرونده قضایی تکمیل شده. به خاطر همین پرونده رو بعد از 2 سال حدوداً تحقیق فرستادن به همین دادگاهی که می‌بینی پشت سر من قرار داره و اینجا قاضی پرونده رو بررسی کرد با حضور تنها یکی از متهمان. بقیه متهمان وکلاشون حضور داشتن و قاضی تصمیم گرفت که این پرونده به یک شعبه‌ای که مخصوص جرایم تروریستیه ارسال بشه و اون شعبه این پرونده رو به شکل رسمی آغاز کنه بررسی شو. ممنونم از تو. محسن صالحی، خبرنگار ما از محل دادگاه در آنتورپ بلژیک با ما بود. در زیر ذره‌بین امشب هم نگاهی می‌کنیم به ماجرای این اتهام مربوط به تلاش جمهوری اسلامی برای بمبگذاری در گردهمایی مجاهدین و پیشینه ترورهای اینچنینی در اروپا. 9 تیر 1397 گردهمایی سالانه شورای ملی مقاومت ایران در حومه پاریس برگزار میشه. گردهمایی که در اون مریم رجوی و سران مجاهدین خلق حضور دارند. مثل همیشه تعدادی از مقامات دولتی سابق از کشورهای مختلف از جمله نزدیکان دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا هم حضور دارند. کسانی مثل رودی جولیانی وکیل شخصی آقای ترامپ، استفان هارپر نخست وزیر سابق کانادا و برنارد کوشنر وزیر خارجه سابق فرانسه. اما در همون ساعات اولیه در شروع این گردهمایی پلیس بلژیک یک زن و شوهر ایرانی تبار رو که با یک خودرو حامل بمب به سوی فرانسه در حرکت بودن دستگیر میکنه. 2 نفری که گفته میشه قرار بود در پوشش هوادار مجاهدین خلق وارد محل برگزاری همایش بشن و همزمان پلیس فرانسه و بلژیک عملیات وسیعی رو برای دستگیری این مظنونان شروع میکنه. یک ایرانی دیگر هم در پاریس بازداشت میشه. 2 روز بعد آلمان به درخواست پلیس بلژیک اسدالله اسدی، دیپلمات ایرانی در وین رو که توی مرخصی در جنوب آلمان بوده دستگیر میکنه. اون متهم شده که دستور بمبگذاری رو به متهمان داده. اسدی بعد از استرداد به بلژیک بازداشت شده و امروز همونطور که شنیدید اولین جلسه دادگاهش به همراه 3 متهم دیگه در آنتورپ بلژیک برگزار شد. امیدوار هستیم هرچه زودتر بیگناهی دیپلمات ایرانی ثابت بشه و ایشون به کشور خودش برگرده. از هیچ گونه تلاشی جمهوری اسلامی ایران کوتاهی نکرده، ولی دلیلی وجود نداره که ما اقدامات خودمون رو با توجه به ماهیت اتهامات و نقش گروه‌های معاند و مخالف و گروه‌های تروریستی در واقع به ریز و روز به روز بیان بکنیم. همونطور که دیدید مثل همیشه ایران دست داشتن در چنین عملیاتی رو تکذیب میکنه، ولی کارنامه جمهوری اسلامی در اروپا پر از قتل، ترور و بمبگذاریه. بذارید چند تا رو یادآوری کنیم. صبح 17 مرداد 1300
70 جسد شاپور بختیار و دستیارش سروش کتیبه در خانه شاپور بختیار در حومه پاریس پیدا شد. اونها 48 ساعت پیش با ضربات چاقو به قتل رسیده بودند. این دومین سوء قصد به بختیار بود. اولی به رهبری انیس نقاش ناموفق بود و باعث دستگیری آقای نقاش لبنانی شد. دومی اما بختیار رو به کام مرگ فرستاد. و نماینده وزارت خارجه فرانسه به فرستاده مخصوص ما قول داد در عوض کارهایی برای ما بکنند که از جمله عفو و آزادی انیس نقاش بود. that they are going to do something including the releasing and giving amnesty to Mr. Naqash. 16 مرداد 1371 جسد فریدون فرخزاد در خانه‌اش در شهر بن آلمان پیدا شد. با چاقو تکه تکه شده بود. انگشت اتهام دوباره متوجه جمهوری اسلامیه. میخواید بشینید تا حتما پدر و مادر خودتون رو اعدام بکنن بعد اعتراض بکنید؟ میخواید بچه‌های خودتون رو در ایران اعدام بکنن بعد اعتراض بکنید؟ اون مرد ایرانی که در ایران اعدام میشه مثل شماست. اینجا میکونوس، رستورانی یونانی در برلین آلمان. پنجشنبه 26 شهریور 1371 حدود ساعت 11 شب 3 نفر وارد رستوران شدند و 6 ایرانی رو سر میز شام به رگبار بستند. 4 نفر کشته شدند. صادق شرفکندی، دبیرکل حزب دموکرات کردستان ایران، از قربانیان این حادثه است. دادگاه میکونوس کاظم دارابی از متهمان اصلی رو به زندان فرستاد و جمهوری اسلامی رو به تروریست دولتی متهم کرد. محمد رضا حیدری، دیپلمات پیشین ایران در نروژ با ماست. آقای حیدری، چقدر شما این آقای اسدی رو میشناختید؟ خب ببینید، اصولا دیپلمات‌هایی که جمهوری اسلامی به کشورهای اروپایی میفرسته اینها رو باید تقسیم بندی کرد. اینا دو گروه ما نیرو داشتیم در وزارت خارجه. یک سری افرادی که کارمندای رسمی وزارت خارجه هستن و با وزارت خارجه در واقع قرارداد دارن و در اونجا کار میکنن و به ماموریت‌های دیپلماتیک اعزام میشن، و یک بخش افرادی هستن که از طریق نهادهای امنیتی مانند وزارت اطلاعات، سپاه قدس، اینها معرفی میشن و برای اقداماتی که جمهوری اسلامی در نظر داره در کشورهایی که معمولا افراد از نیروهای اپوزیسیون یا مخالفین جمهوری اسلامی هستن رو اونها رو رصد کنن یا شکار کنن. آقای اسدی هم از اون بخش از دیپلماتایی هستن که با پوشش دیپلماتیک و با گذرنامه سیاسی وارد اتریش شده و برای این مأموریت ازش استفاده کرد. شما خودتون در دستگاه وزارت خارجه ایران کار کردید. چقدر مرسوم بود، به خصوص در اروپا که کمی پیشتر هم اشاره کردیم جمهوری اسلامی فعالیت‌های گسترده‌ای داشته برای حذف کردن مخالفان، چقدر مرسوم بوده که افرادی از این نیروهای اطلاعاتی و سپاه قدس در داخل وزارت خارجه بیان و در بستر در واقع دیپلماتیک وارد سفارتخونه‌ها بشن؟ ببینید، جمهوری اسلامی عملاً به خاطر اینکه می‌خواست مانع بشه و این یک استراتژی بود که جمهوری اسلامی از ابتدای پیدایشش داشت که مانع بشه از اینکه در خارج از کشور یک نیروی قوی ایجاد بشه که بتونه بعداً همبستگی ایرانی‌ها رو دنبال داشته باشه. عملاً باعث شد که از سفارتخانه‌ها، سرکنسولگری‌ها، حتی مساجد و مراکز اسلامی که جمهوری اسلامی در داخل کشورها ایجاد کرده، از اونها به عنوان مکان‌های استفاده بشه برای رصد کردن مخالفین خودشون و حذف اونها، که در دهه 70 عملاً این اوج گرفت با توجه به اقداماتی که وزارت اطلاعات انجام میداد. نیروهای از طریق وزارت اطلاعات به وزارت خارجه معرفی می‌شدن، با گذرنامه‌های دیپلماتیک به کشورهای اروپایی اعزام می‌شدن برای شناسایی و همچنین تهیه نقشه راه، و بعد با هماهنگی سفارتخونه‌ها اینا برمیگشتن و نیروهای عملیاتی وارد می‌شدن. یعنی سفارتخونه‌ها و سرکنسولگری جمهوری اسلامی نقش اساسی رو دارن در حذف فیزیکی و حتی شناسایی و رصد ایرانیانی که به نوعی امروز به ایران میرن و برمیگردن. محمد رضا حیدری، دیپلمات پیشین ایران در سفارت این کشور در نروژ، ممنونم از شما. لحظاتی پیش کنفرانس خبری مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا به پایان رسید. بیشتر حرفای آقای پومپئو درباره چین بود، اما به ایران هم اشاراتی داشت. آرش علایی همکارم که در این کنفرانس شرکت کرده از واشنگتن دی سی با ما. آرش، درباره ایران چه گفت؟ یکی از تفاوت تجربیات ما در بودن در کنفرانس‌های خبری این است که حتی اگر فرصت به خبرنگارانی مثل ما که راجع به ایران می‌خوایم سوال بپرسیم نرسه، خبرنگاران زیادی هستند که راجع به ایران می‌خوان سوال کنن، چون مسئله ایران الان در آمریکا بسیار قامص هست. خبرنگار اسوسییتد پرس از آقای پومپئو راجع به تحریم تسلیحاتی ایران سوال کرد و گفتش که طرح تحریم تسلیحاتی، تمدید تحریم تسلیحاتی ایران
قرار بود هفته آینده به شورای امنیت سازمان ملل متحد بره. به نظر میاد که آمریکا فعلا قصد نداره که اون رو بفرسته. آقای پومپئو تایید کرد تلویحاً و گفتش که مثل اینکه اون تاریخ رو فعلا قرار نیست بهش فکر بکنن، قرار تاریخ جدیدی مشخص بشه، ولی گفت در آینده نزدیک قراره به این مسئله پرداخته بشه. در ضمن در مورد سند همکاری ایران و چین از آقای پومپئو سوال کردند یکی از خبرنگارانی که اونجا حضور داشتند که آقای پومپئو در پاسخ به ایشون چنین گفت: خب رابطه ایران و چین خیلی قدیمی است، از زمانی که اسم ایران پرشیا بود، ولی چیزی که حالا ما به دقت زیر نظر داریم شواهدی از چنین موضوعاتی است. ما باید تحریم‌های تسلیحاتی ایران را تمدید کنیم. این فقط چیزی نیست که من بگویم. حالا که امکان ارسال تسلیحات چین به ایران هم هست، ایرانی‌ها هم فکر می‌کنند که چینی‌ها تسلیحات خود را به آنها می‌فروشند و بی‌صبرانه منتظر 27 مهر ماه هستند تا تحریم تسلیحاتی خاتمه یابد. اروپایی‌ها باید درک کنند که این خطر جدی است و همکاری ایران با حزب کمونیست چین گسترده‌تر و با شتاب بیشتری خواهد بود اگر تحریم تسلیحاتی پایان بگیرد. در کل ما تحریم‌های گسترده علیه هر شرکتی که با ایران همکاری کند اعمال می‌کنیم. با توجه به همکاری ایران و چین، هر شرکتی در هر کشوری، حتی کشورهای متحد خودمان، مورد تحریم قرار می‌گیرد. مایک پومپئو بود وزیر خارجه آمریکا. آرش علی همچنان با ما اشاره بکنم که آمریکا دیشب هم تحریم‌های جدیدی علیه چین اعمال کرده و چین هم تهدید کرده مقابله به مثل می‌کند. دامنه تحریم‌ها حالا به هنگ کنگ هم رسیده. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در نشستی خبری در کاخ سفید گفت با امضای قانون جدیدی فرمانی اجرایی صادر کرده که به شرایط ویژه و مجزا در قبال هنگ کنگ پایان می‌دهد. آرش علی همچنان با ماست. آرش، آیا آقای پومپئو هم به شرایط چین اشاره کرد؟ بله، بیشتر کنفرانس خبری ایشون در واقع به چین گذشت. همونجور که شما گفتی به مسئله هنگ کنگ اشاره کرد و تحریم هایی که بر علیه بعضی از مقامات چینی که اونجا دارن، علیه تظاهر کنندگانی که به خاطر دموکراسی تظاهرات دارن میکنن و اونجا دارن تلاش میکنن، اون مسئولین چینی که اونها رو دارن دستگیر میکنن یا به زندان میندازن، بعضی از اونها رو تحریم کرده. غیر از اون هم مسئله شرکت هواوی یا اون شرکتی که در ایران بهش میگن هوایی، اون مسئله این شرکت در واقع تکنولوژی 5G مطرح شد. از انگلستان تشکر کرد آقای پومپئو و گفت که این شرکت هواوی رو دیگه وارد قراردادهای داخلی نخواهد کرد. بریتانیا، آمریکا از این مسئله بسیار خوششون هست. بقیه کشورهای اروپایی رو دعوت کرد که مانند بریتانیا هواوی رو از اروپا اخراج بکنند. ممنونم از آرش علایی خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. آنچنان که آرش داشت صحبت میکرد تصاویر زنده میدیدم از مسکو. الان میتونیم تصاویر رو به شما نشون بدیم. در صفحه کنار من میبینید تظاهراتی شکل گرفته در خیابان‌های مرکزی مسکو در اعتراض به تغییرات جدید در قانون اساسی این کشور که این امکان رو به ولادیمیر پوتین میده که تا سال 2036 در قدرت باقی بمونه. این اصلاحات محدوده دوره ریاست جمهوری آقای پوتین رو تا سال 2024 در واقع به صفر باز میگردونه و به همین دلیلی که آقای پوتین خواهد توانست تا سال 2036 در قدرت باقی بمونه. خیلی هنوز تظاهرات هیجان انگیزی نیست. همونطور که می‌بینید باران هم هست در مسکو، اما اگه تحول بیشتری صورت بگیره حتما تصویرهای بیشتری به شما نشون خواهیم داد. عباس عراقچی، معاون سیاسی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی، در رأس یک هیئت سیاسی، امنیتی و اقتصادی عصر امروز وارد کابل شد. سفر آقای عراقچی با سفر کنت مکنزی، فرستاده سنتکام به افغانستان همزمان شده. هدف این سفر تقویت روابط دو جانبه، تعقیب توافقات و راهکارهایی بود که در جریان سفر وزیر امور خارجه به توافق رسیده بودند و کار روی اسناد و توافقنامه‌هایی که برای تقویت همکاری‌های مرزی، مسئولیت حقوق مهاجرین و پناهجویان افغان در ایران و تنظیم استخدام کارمندان افغان بر اساس توافقنامه دو جانبه خواهد بود. همکارم هارون نجفی زاده اینجا در استودیو با ماست. هارون، دقیقاً به نظرت ایران الان به دنبال چه است در افغانستان؟
ایران به دنبال تعریف دوباره جایگاهش در این کشور همسایه است، به ویژه به این خاطر که افغانستان در یک شرایط خاص قرار گرفته. نیروهای آمریکایی از 120,000 نیرو تقلیل پیدا کرده به فقط 8,000 نیرو که بیشتر کار اطلاعاتی و تامین امنیت سفارت و یک مقدار فعالیت ضد تروریستی داره، نه ضد شورشگری. اینجاست که در واقع فضا باز شده برای بازیگران منطقه‌ای از جمله جمهوری اسلامی ایران که در افغانستان نقش پررنگ تری بازی کنند و آقای عراقچی به این خاطر به کابل رفته تا در مورد چارچوب این همکاری با مقام‌های افغان صحبت کنه. بحث بر سر توافق روی یک موافقتنامه استراتژیک همکاری است که شامل حوزه‌های امنیت، مبارزه با به اصطلاح قاچاق مواد مخدر، اقتصاد، مهاجرین و در واقع مسائل مورد اختلافی که مانند منابع آبی و اینا هست، همه اینا میشه. آمریکایی‌ها چطور اینو می‌بینن؟ همچنان که خودت هم اشاره کردی دارن نیروهاشون رو خالی می‌کنن از افغانستان و از اون طرف می‌بینن از مرز غربی ایرانی‌ها دارن وارد میشن. چه تصویری اونها دارن می‌بینن از شرایط آینده افغانستان؟ آمریکایی‌ها در این 5-6 سال گذشته که ایران علاقمند امضای این موافقتنامه راهبردی با افغانستان بود، زیاد دل گرم به این توافق دو جانبه نداشت و به همین خاطر این موافقتنامه امضا هم نشد. اما حالا آمریکا دغدغه دیگری داره. آمریکا می‌خواد که هزینه جنگش در افغانستان پایین بیاره. آمریکا می‌خواد که طالبان با دولت افغانستان وارد یک توافق شود و حداقل دردسر آمریکا در افغانستان پایان پیدا کنه. اون نگاه دراز مدتی که آمریکا داشت به نظر میرسه نه در وجود جو بایدن و نه در وجود دونالد ترامپ میتونه تعریف شود. بنابراین به نظر میرسه با وجودی که جنرال مکنزی هم در کابل است و آقای عراقچی هم تازه وارد کابل شده، خیلی بعدش نمیاد که اجازه بده افغانستان وارد یک گفتگو با ایران شود. ولی این گفتگو به سرانجام میرسه یا نه، این موافقتنامه استراتژیک امضا میشه یا نه، به عوامل متعدد بستگی داره. ممنونم از تو هارون نجفی زاده، همکارم اینجا در استودیو با ما. بازم تصاویر زنده داریم از مسکو. همکارم اشاره میکنه اجازه بدید ببینیم که در مسکو چه در جریان هست. همونطور که میبینید همچنان عده‌ای در خیابان‌های مرکزی مسکو در اعتراض به اصلاحات قانون اساسی که پیشنهاد آقای ولادیمیر پوتین بود جمع شدن. اعتراضات دیگری هم در روزهای گذشته قرار بود که صورت بگیره، بعضی از اونها لغو شد، بعضی‌هاش با اندازه کوچکتر صورت گرفت. این یکی به نظر میاد که داره شکل میگیره. اعتراضات گسترده‌ای هست به این که آقای پوتین خواهد توانست تا سال 2036 در قدرت باقی بمونه. تصاویر زنده داریم از مسکو و اعتراض مردم به قانون اساسی جدید این کشور که پیشنهاد ولادیمیر پوتین بود. کیهان کلهر، موسیقیدان و نوازنده سرشناس ایرانی در همراهی با کارزار اعدام نکنید قطعه مرغ سحر را با اجرای مشترک یویوما، نوازنده سرشناس ویولنسل، در صفحه اینستاگرامش منتشر کرده. کلهر در توضیح این اثر نوشته نوت به نوت و کلمه به کلمه این اثر یادآور ظلم و ستمی است که بر ما رفته و می‌رود.
بله، بخشایی از قطعه مرغ سحر رو می‌دیدید با اجرای یویوما و کیهان کلهر. اینو اشاره بکنم که برنامه ما رو میتونید در یوتیوب هم بعد از پایان این برنامه ببینید و ساعتی بعد هم زیرنویس فارسی و انگلیسیش هم اضافه میشه. در شبکه‌های اجتماعی هم میتونید بخش زیر ذره بین و برنامه‌های دیگه ما رو دنبال بکنید. تا فردا همین موقع، بدرود.